خب بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند متعال، با یاد و طلب یاری از اهل بیت علیهم السلام شروع میکنم. بحث امشب در رابطه با جهل عمر لعنت الله علیه هستش به احکام دین و واضحات. اولین عنوان ما درباره اعتراف عمر به اینکه جاهلترین شخص بوده و همه افراد از عمر داناتر بودند. از مصادر اهل سنت مهمترین منابعشون مطلب رو بیان میکنیم. در بنر هم عکس کتابی که زده شد کتاب صحیح بخاری بود، برادر قرآن کریم اهل سنت و مهمترین کتابشون. و به خاطر این عکس این کتاب رو زدیم که یعنی اینکه منابع ما از مهمترین کتب خود اهل سنته و همیشه بنای ما اینه که اول از صحیح بخاری که مهمترین کتابشونه، بعد از صحیح مسلم که در رده دوم قرار داره و بعد میرسه به صحاح سته یعنی 6 کتاب صحیحشون و ادامه میدیم بعد از اون به منابع دیگه و صحت سند رو هم از خود علمای خودشون بیان میکنیم و منبع اون حرف اون عالم رو هم میذاریم و بیان میکنیم. خب ابتدا اولی مطلبی که میخوام مطرح کنم اینه که عمر به این که از همه افراد نادانتر بود اعتراف کرده، یعنی اینکه کل احد افقه من عمر، یعنی هر کسی از عمر داناتره، همه مردم از عمر داناترن. در چه ماجرایی؟ در ماجرای مهریه زنها که آیه 20 سوره شریفه نساء رو میخونه. خب من مطلب رو میخونم. جهل عمر ابن خطاب به آیه قرآن کریم در مورد مهریه زنان. عربی متن رو نمیخونم. عمر ابن خطاب برای مردم خطبه خواند، پس حمد و ثنای الهی به جای آورد و گفت مهریه زنان را زیاد قرار ندهید و اگر به من خبر برسد که زنی بیشتر از آنچه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به عنوان مهریه پرداخته مهریه قرار دهد، من اضافه آن را گرفته و در بیت المال قرار میدهم. سپس از منبر پایین آمد، زنی از قریش نزد او آمد و گفت ای امیر مومنان. البته خب ما امیر مومنان هیچ که قبول نداریم، بدترین فرد خلقت میدونیمش. ای امیر مومنان، کتاب خدا سزاوارتر است که از آن پیروی شود یا سخن تو؟ عمر گفت بلکه کتاب خداوند متعال. مطلب چیست؟ اون زن گفت مردم را نهی کردی از اینکه مهریه بالا بگیرند، در حالی که خداوند متعال در قرآن کریم می‌فرماید و آتیتم بسم الله الرحمن الرحیم و آتیتم احداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شیئا. سوره مبارکه نساء آیه 20. اگر مال فراوانی به او پرداخته اید چیزی از آن را پس نگیرید. عمر 2 یا 3 مرتبه گفت کل احد افقه من عمر، هر کسی از عمر داناتر است. ببینین عمر اینجا اعتراف کرد که همه افراد، همه مردم ازش داناتر هستند و 2 یا 3 مرتبه اینو تکرار کرد. وقتی خود شخص اعتراف میکنه که همه مردم ازش داناترن، خب یعنی چی؟ یعنی بچه 2 ساله هم ازش داناتره. من منابعش رو میخونم، چندین منبع داره. اولیش التحریر و تنویر جلد 4 صفحه 289، مؤلف محمد طاهر ابن محمد طاهر ابن عاشور تونسی، متوفای 1393 هجری قمری، ناشر دارالتونسیه للنشر تونس، چاپ سال نشر 1984 هجری، عدد اجزا 30، سنن کبرا جلد 7 صفحه 380،
مؤلف احمد ابن الحسین ابن علی ابن موسی الخسروجردی الخراسانی، ابوبکر البیهقی متوفای 458 هجری قمری، محقق محمد عبدالقادر عطا، ناشر دارالکتب العلمیه، بیروت، لبنان، چاپ سوم 1424 هجری قمری 2003 میلادی. کنز العمال فی سنن الاقوال و الافعال، جلد 16 صفحه 537. مؤلف متقی هندی متوفی 975 هجری قمری، محقق بکری حیانی، صفوة السقا، ناشر مؤسسه الرساله، چاپ پنجم 1401 هجری قمری 1981 میلادی. المبسوط سرخسی، جلد 10 صفحه 152 تا 153. مؤلف سرخسی متوفای 483 هجری قمری، ناشر دار معرفه، بیروت، چاپ بدون چاپ، تاریخ نشر 1414 هجری قمری 1993 میلادی. عدد اجزا 30. تفسیر النسفی، جلد 2 صفحه 595. مؤلف ابوالبرکات عبدالله ابن احمد ابن محمود حافظ الدین نسفی، متوفای 710 هجری قمری، حققه و خرج احادیثه یوسف علی بدیوی، راجعه و قدم له محی الدین دیبمست، ناشر دارالکلم الطیب، بیروت، چاپ اول 1419 هجری قمری 1998 میلادی. عدد اجزا 3. فتح القدیر، جلد 1 صفحه 510. مؤلف شوکانی الیمنی، متوفای 1250 هجری قمری، ناشر دار ابن کثیر، دارالکلم الطیب، دمشق، بیروت، چاپ اول 1414 هجری قمری. آیا این خلیفه پیامبر است؟ کسی که به آیات قرآن کریم آشنا نیست و از ساده ترین احکام هم اطلاع ندارد. خب این اولین مطلب ما بود که عمر به این که نادانترین شخص هست اعتراف کرد. کل احد افقه من عمر، 2 یا 3 بار این مطلب رو تکرار کرد. من از اعضای وجسد میخوام که رفقای خودشون رو دعوت کنن، اد بزنن تا در وجسد حضور پیدا کنن. ممنون میشم. خب مطلب دوم ما اینه که عمر سوره مبارکه بقره رو در 12 سال یاد گرفت. خب عجیبه دیگه، یک شخص 12 سال طول بکشه که یک سوره رو یاد بگیره. واقعا عجیبه. خب الان مطلب رو بیان میکنیم. بسیاری از بزرگان اهل سنت نقل کردند که خلیفه دوم یعنی عمر برای یاد گرفتن سوره بقره 12 سال زحمت کشیده است و وقتی موفق شد شتری را به عنوان شکرانه آن قربانی کرد. بیهقی در شعب الایمان، قرطبی در تفسیر خود، ابن عساکر در تاریخ مدینه دمشق، ذهبی در تاریخ الاسلام، سیوطی در تنویر الحوالک و الدر المنصور، زرقانی در شرح خود بر موطأ مالک، کتانی در نظام الحکومه و غیره نوشتند. از عبدالله ابن عمر نقل شده است که گفت عمر ابن خطاب 12 سال طول کشید، یعنی بچه عمر داره میگه، 12 سال طول کشید تا سوره بقره را یاد بگیرد. وقتی تمام کرد شتری را ذبح نمود. منبعش بیهقی، متوفای 458 هجری قمری، شعب الایمان، جلد 2 صفحه 1954. تحقیق محمد السعید بسیونی زغلول، ناشر دارالکتب العلمیه، بیروت، چاپ اول 1410 هجری قمری. الانصاری القرطبی، متوفای 671 هجری قمری، جامع الاحکام القرآن، جلد 1 صفحه 40، ناشر دارالشعب القاهره، ابن عساکر الدمشقی الشافعی، متوفای 571 هجری قمری، تاریخ مدینه دمشق، جلد 44 صفحه 286. تحقیق محمد محب الدین ابی سعید، عمر ابن قرامت العمری، ناشر دارالفکر بیروت، 1995 میلادی.
از ذهبی و شافعی متوفای 748 هجری قمری، تاریخ الاسلام و وفایات المشاهیر و الاعلام، جلد 3 صفحه 267، تحقیق دال عمر عبدالسلام تدمری، ناشر دارالکتاب العربی، لبنان، بیروت، چاپ اول 14/7 هجری قمری، 1987 میلادی. سیوطی متوفای 911 هجری قمری، تنویر الحوالک، شرح موطأ مالک، جلد 1 صفحه 162، ناشر مکتبة التجاریة الکبری، مصر، 1389 هجری قمری، 1969 میلادی. سیوطی جلال الدین، همون منبع، متوفای 911 هجری قمری. البته سیوطی اون قبلی تنویر الحوالک بود، این الدر المنصوره. سیوطی 911 هجری قمری متوفا، الدر المنصور، جلد 1 صفحه 54، ناشر دارالفکر، بیروت، 1993 میلادی. از زرقانی محمد ابن عبدالباقی ابن یوسف، متوفای 1122 هجری قمری، شرح از زرقانی علی موطأ الامام مالک، جلد 2 صفحه 27، ناشر دارالکتب العلمیه، بیروت، چاپ اول 14/11 هجری قمری. الکتانی عبدالحی ابن عبدالکبیر، متوفای 1383 هجری قمری، نظام الحکومت النبویة المسمى تراتیب الادرایه، جلد 2 صفحه 280، ناشر دارالکتاب العربی، بیروت. خب من منابع رو کامل خوندم که اگه اهل سنت این وایس رو گوش میدن یا بعداً دانلود کردن گوش کردن، اون منابع باشه که اونها دیگه بهانه نیارن که آقا تو این حرفو از خودت گفتی یا منبع یک دونه داشت. ما الان چندین منبع براش ذکر کردیم. خب حالا سندش رو بررسی میکنیم که آیا این روایت صحیح هست یا نیست. تک تک افراد رو، ثقه بودنشون رو ثابت میکنیم. اولیش ابوالحسین ابن الفضل القطان هستش. خب خطیب بغدادی درباره او می‌نویسد. خب ابتدا من سند رو ذکر کنم. و اخبرنا ابوالحسین ابن الفضل القطان سنا ابو علی محمد ابن احمد ابن الحسن الصفاف سنا بشر ابن موسی ابو بلال الاشعری سنا مالک ابن انس ان نافع ان ابن عمر. این سندشه. خب حالا ما تک تک این افراد رو دونه به دونه بررسی میکنیم که آیا این اشخاص درست هستن، انسان‌های ثقه هستن یا نیستن. اولی ابوالحسین ابن الفضل القطانه. خب خطیب بغدادی درباره او می‌نویسد محمد ابن الحسین القطان، من از او روایت نوشتم و ثقه بوده است. خب منبعش البغدادی ابوبکر احمد ابن علی ابن ثابت الخطیب، متوفای 463 هجری قمری، تاریخ بغداد، جلد 2 صفحه 249، رقم 718، ناشر دارالکتب العلمیه، بیروت. برای اون کسانی که تازه آمدن، ما داریم جهل عمر رو بیان میکنیم. این مطلب هم درباره اینه که عمر 12 سال طول کشید تا سوره مبارکه بقره رو یاد گرفت. حدیثش رو خوندیم از کتب معتبر اهل سنت. حالا داریم سندش رو بررسی میکنیم. شمس الدین ذهبی می نویسد محمد ابن الحسین ابن محمد ابن الفضل الارزق ابوالحسین القطان بغدادی، ثقه مشهور، یعنی بغدادی و ثقه و مشهور بوده. منبع ذهبی و شافعی شمس الدین ابو عبدالله محمد ابن احمد ابن عثمان، متوفای 748 هجری قمری، تاریخ الاسلام و وفایات المشاهیر و الاعلام، جلد 28 صفحه 391، تحقیق دال عمر عبدالسلام تدمری، ناشر دارالکتاب العربی، لبنان، بیروت، چاپ اول 14/7 هجری قمری، 1987 میلادی. حالا نفر بعد ابو علی محمد ابن احمد ابن حسن صفاف، خطیب بغدادی او را این چنین سروده است: محمد ابن احمد ابن الحسن، مشهور به ابن صواف، ثقه، مورد اطمینان و اهل تقوا بود. من در تقوا همانند او را ندیدم. ثقه یعنی راستگو، یعنی مورد اعتماد.
تاریخ بغداد جلد 1 صفحه 289. حالا نفر بعد بشر بن موسی هستش. خب بشر بن موسی پیشوا، حافظ، دارای عمر طولانی بود. حافظ یعنی کسی که 100,000 حدیث حفظه. خطیب درباره او گفته او ثقه، امین، عاقل و استوار بود. ابوبکر خلال فقیه گفته احمد ابن حنبل بشر ابن موسی را احترام میکرد. دارقطنی گفته ثقه بود. منبعش ذهبی، شافعی، شمس الدین ابو عبدالله محمد ابن احمد ابن عثمان متوفای 748 هجری قمری، سیر اعلام النبلا جلد 13 صفحه 352، تحقیق شعیب الارنوط، محمد نعیم الارغسوسی، ناشر مؤسسه الرساله، بیروت، چاپ نهم 14-13 هجری قمری، چاپ تاسع. ابو بلال الاشعری، ذهبی از او با عنوان امام، محدث و یکی از علمای کوفه یاد کرده است. ابو بلال الاشعری الامام المحدث احد علماء الکوفه، یعنی امام محدث و یکی از علمای کوفه بوده. ذهبی اینو میگه در سیر اعلام النبلا جلد 10 صفحه 582. ابن حبان نام او را در زمره ثقات آورده است. خب منبعش التمامی البسطی، ابو حاتم محمد ابن حبان ابن احمد متوفای 354 هجری قمری، از ثقات جلد 9 صفحه 199 رقم 15992، تحقیق از سید شرف الدین احمد، ناشر دارالفکر، چاپ اول 1395 هجری قمری 1975 میلادی. مالک ابن انس رو حالا میرسیم به مالک ابن انس در سلسله سندش. مالک ابن انس یکی از ائمه اربعه اهل سنت و رئیس مذهب مالکی است. یعنی 4 تا مذهب دارن اهل سنت: مالکی، شافعی، حنبلی و اون یکی دیگه الان اگه یادم باشه که یادم نیامد. شافعی، حنبلی، مالکی، خب یادم نیست. مالک ابن انس یکی از ائمه اربعه اهل سنت و رئیس مذهب مالکی است. در وثاقت او هیچ تردیدی نیست. یکی دیگه حنفیه که یادم اومد. چنانچه ابن حجر میگوید مالک ابن انس فقیه و پیشوای مردم مدینه، برتر از همه افراد، استوار و بزرگتر از همه افراد مورد اعتماد بوده است. برتر از همه افراد استوار و بزرگتر از همه افراد مورد اعتماد بوده، تا آنجا که بخاری گفته صحیح ترین تمام سندها روایت مالک از نافع از عبدالله ابن عمر است. تقریب التهذیب جلد 1 صفحه 516 رقم 6425. حالا میرسیم به نافع در سلسله سند. نافع غلام عبدالله ابن عمر هستش، یعنی غلام بچه عمر. ابن حجر میگوید که او ثقه، استوار، فقیه و مشهور بود. در کجا اینو میگه؟ تقریب التهذیب جلد 1 صفحه 559 رقم 7086. خب در سلسله سند میرسیم به ابن عمر، یعنی بچه عمر. عبدالله ابن عمر صحابی بوده. خب نظر اهل سنت در مورد صحابی که در جریان هستید دیگه، بر کدوم اقتدا کنیم هدایت میشیم. بعیکم اقتدیتم اهتدیتم، یعنی چی؟ یعنی به هر کدومشون اقتدا کنین هدایت میشین. صحابی رو خیلی احترام میکنن اهل سنت. خب نتیجه چیه؟ نتیجه که در صحت این روایت هیچ تردیدی نیست و ثابت میکند که خلیفه دوم یعنی عمر تنها برای یادگیری سوره بقره 12 سال وقت گذاشته است. البته مشخص نیست که این یاد گرفتن به معنای حفظ کردن آن است یا به معنای یاد گرفتن خواندن متن آن. خب این مطلب هم تموم شد که ما ثابت کردیم از کتب معتبر اهل سنت و سندش رو هم بررسی کردیم که صحیح بوده. مطلب این بود که عمر 12 سال طول کشید تا سوره مبارکه بقره رو یاد گرفت. بعد همین شخص رو ادعا دارن که دومین خلیفه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و برتر از امیرالمومنین علیه السلامه. متاسفانه. خب حالا مطلب دیگه‌ای که می‌خوایم ذکر کنیم اینه که
جهل عمر به حکم تیمم، یعنی بلد نبود حکم تیمم رو، در صورتی که در آیات قرآن هم آمده. جناب عمر خلیفه دوم اهل سنت، البته من بنده که جناب نمیگم، خب اینجا نوشته من خوندم، خلیفه دوم اهل سنت از ساده ترین مسائل فقهی و احکام حتی پس از نزول احکام نیز بی اطلاع بوده است. در صحیح مسلم آمده است. خب صحیح مسلم رو که در جریان هستید، خواهر قرآن کریم اهل سنت، دومین کتاب در نزد اهل سنت که از دومین اعتبار برخورداره بعد از قرآن کریم پس از صحیح بخاری محمد ابن اسماعیل البخاری اهل بخارا بوده که اون زمان بخارا جزو ایران بوده. مسلم که صحیح مسلم رو نوشت و این مطلب رو از صحیح مسلم میخوایم نقل کنیم، اهل نیشابور بوده، همون نیشابور خودمون که تو خراسان هست. در صحیح مسلم آمده است شخصی نزد عمر آمد و گفت من جنب شدم و آب نیافتم، چه کنم؟ عمر گفت نماز نخوان. عمار که آنجا حضور داشت گفت ای امیرالمومنین، البته بنده که امیرالمومنین نمیگم، اینجا نوشته خوندم، مگر یادت نیست در یکی از جنگ ها من و تو جنب شدیم، تو نماز نخوندی ولی من خود را در خاک غلطاندم و نماز خواندم. بعد که نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رفتیم، حضرت علیه السلام فرمودند اگر دست بر خاک میزدید و بر صورت و دستها میکشیدید کفایت میکرد. عمر گفت ای عمار از خداوند متعال بترس. عمار گفت اگر میخواهی این جریان را نقل نکنم. منبعش صحیح مسلم جلد 1 صفحه 280. خب و علاوه بر این روایت، نسائی عالم بزرگ اهل سنت نیز مانند این روایت را در کتاب خود می آورد و در آن عمر ابن خطاب به شخصی که میگوید چند ماه به آب دسترسی نداریم میگوید نماز نخوان. نسائی یکی از امامان بزرگ اهل تسنن روایت صحیح و جالبی را در سنن خویش که یکی از صحاح سته اهل سنت است آورده است که ثابت می کند عمر ابن خطاب خلیفه دوم اصلا چیزی به نام تیمم نمی شناخته است و اگر تا 2 ماه هم آب نمی یافت نماز نمی خواند. خب این مطلب رو از سنن نسائی میخوایم ذکر کنیم. اهل سنت 6 کتاب دارن که بهش میگن صحاح سته، یعنی 6 کتاب صحیح. همه مطالب این 6 کتاب رو صحیح میدونن. اولی صحیح بخاریه، بعد صحیح مسلمه، سنن نسائی، سنن ترمذی، سنن ابی داوود و یکی دیگه رو فراموش کردم. این از سنن نسائی میخوایم ذکر کنیم. مردی از عمر پرسید بسا می شود که 1 ماه یا 2 ماه دست ما به آب نمیرسد، تکلیف ما درباره نماز چیست؟ عمر در جواب او گفت من تا آب پیدا نکنم نماز نمیخوانم. عمار در آنجا حاضر بود، به عمر گفت من و تو جنب شده بودیم و آب نداشتیم، من خودم را در خاک مالیدم و نماز خواندم و چون خدمت پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رسیدیم آن حضرت دستور تیمم را فرمود. عمر به او گفت از خدا بترس. عمار رحمت الله علیه در جوابش گفت اگر خوش نداری من این را واگو نمی کنم. سنن نسائی مع احکام الالبانی، ناشر مکتبة المعارف للنشر و توزیع جلد 1 صفحه 57. سند روایت بدون اشکال است و شیخ البانی این روایت را تصحیح کرده است. چطور امکان دارد خلیفه مسلمین از ساده ترین احکام حتی چندین سال بعد از نزول احکام بیخبر باشد؟ حتی عمر ابن خطاب تا آب پیدا نمی کرده است نماز نمی خوانده. این است خلفا و صحابه اهل سنت. خداوند متعال در قرآن کریم می‌فرماید بسم الله الرحمن الرحیم فلم تجدوا ماء فتیمموا سعیدا طیبا فامسحوا بوجوهکم و ایدیکم ان الله کان غفورا رحیما. سوره مبارکه نساء آیه 43. پس اگر آب نیافتید بر خاکی پاک تیمم کنید و صورتها و دستهایتان را به آن مسح کنید که خداوند متعال بخشاینده مهربان است.
چگونه کسی که به دین جهل دارد توان هدایت مردم در امور دینی و دنیاوی را به عهده میگیرد؟ خب این مورد سوم بوده که جهل عمر ابن خطاب به حکم تیمم رو ذکر کردیم. حالا میریم سر مطلب بعدی که جهل عمر به حکم مصرف زر و زیور کعبه است. خب این مطلب رو از چند منبع اهل سنت ذکر میکنیم و منابع رو هم آدرسش رو میخونیم. مطلب اینه: از طریق شقیق از شیبت ابن عثمان روایت شده است که گوید عمر ابن خطاب در مکانی که تو اکنون در آن نشسته نشست و گفت من بیرون نمیروم تا آنکه مال کعبه را میان فقرای مسلمین تقسیم کنم. گفتم تو انجام دهنده این کار نیستی؟ گفت البته که انجامش میدم. گفتم تو انجام دهنده این کار نیستی؟ گفت یعنی عمر گفت برای چه؟ گفتم برای اینکه رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم و ابوبکر جایگاه آن را دیدند و آنها از تو نیازمندتر به مال بودند ولی آن را از جایش بیرون نبردند. پس برخاست و بیرون رفت، یعنی عمر. خب این روایت را ابو داوود در سننش نقل کرده و البانی آن را تصحیح کرده است. خب سنن ابو داوود یکی از صحاح سته، یعنی 6 کتاب صحیح اهل سنته که تمام روایتش صحیحه. با این حال البانی هم اون رو تصحیح کرده. منبعش سنن ابی داوود جلد 2 صفحه 215 حدیث 2031. خب ابن ماجه قزوینی نیز با سندی دیگر همین روایت را نقل کرده و البانی آن را نیز تصحیح کرده است. خب سنن ابن ماجه هستش، بازم یکی از 6 کتاب صحیح اهل سنت صحاح سته. منبع سنن ابن ماجه جلد 2 صفحه 1040 حدیث 3116. منبع دیگه ما احمد ابن حنبل نیز قریب به مضمون همین روایت را نقل کرده و شعیب ارنوط سندش را تصحیح کرده است. خب احمد ابن حنبل هم که مشهور هستش، از علمای مهم اهل سنته، و شعیب ارنوط هم که عالمی هستش که سندش رو تصحیح کرده از علمای اهل سنته. آدرسش مسند احمد ابن حنبل جلد 24 صفحه 102 حدیث 15382. قال ارنوط اسناده صحیح علی شرط شیخین، یعنی ارنوط میگه که عالم اهل سنت میگه سندش صحیحه به شرط شیخین. یعنی چی؟ به شرط بخاری و به شرط مسلم. یعنی کسایی که این حدیث رو نقل کردن در سلسله سندش همون سلسله سند روایات بخاری و مسلم که دوتا عالم مهم اهل سنت و مهمترین عالمشون هست. خب مطلب ما تموم شد. مطلب آخر ما جهل عمر به حکم مصرف زر و زیور کعبه بوده. خب ما 4 تا مطلب ذکر کردیم امروز. اولیش چی بود؟ اولیش اعتراف عمر به جاهلترین مردم بودن، یعنی کل احد افقه من عمر، همه مردم از عمر داناترن. اینو چند بار ذکر کرد. بعد دومیش چی بود؟ که سوره مبارکه بقره رو 12 سال طول کشید که یاد بگیره. بعد سومیش چی بود؟ جهل عمر به حکم تیمم. میگفت آب پیدا نکردین تا 2 ماه هم نماز نخونین. نمیدونست که اصلا تیممی وجود داره. آیه قرآن کریم رو هم خوندیم که تیمم آیه قرآن براش نازل شده. خب بعد آخرین مطلب جهل عمر به حکم مصرف زر و زیور کعبه بود که میخواست ازشون استفاده کنه که طرف بهش اعتراض کرد، گفتش که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و ابوبکر این زر و زیور رو کاری نداشتن بهش، در صورتی که از تو هم نیازمندتر بودن، و عمر منصرف شد از این کار. خب ببینین این شخص دومین خلیفه عمریه هستش، یعنی جماعت اهل سنت، و ادعا داره که بر مردم میتونه حکومت کنه و احکام دین خداوند متعال رو پیاده کنه.
و در جایگاه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بشینه و اختیارات پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رو داشته باشه. خب این شخص که عادی ترین احکام رو نمیدونه و یک سوره مبارکه رو طول میکشه که 12 سال طول میکشه که یاد بگیره و به یمن یادگیریش شتر میکشه، حساب کنین بچه 12 ساله شیعه قرآن رو بلده بخونه، چه بسا ممکنه حفظ هم باشه. خب یک بچه 12 ساله که کل قرآن رو میتونه حفظ باشه و چنین چیزی وجود داره به نظر فکر میکنم. خب حساب کنین این شخص 12 سال طول کشید که سوره مبارکه بقره رو یاد بگیره. واقعا به جماعت اهل سنت باید تأسف خورد براشون که چنین خلیفه‌ای دارن. حالا حساب کنین این شخص رو مقایسه کنین با امیرالمومنین علیه افضل و صلوات المصلین که انقدر سریع به سوالات جواب میداد که خود عمر بهش اعتراض کرد که چرا فکر نمی‌کنی فوراً جواب میدی. گفت امیرالمومنین علیه السلام دستشو باز کرد، انگشتاشو گفت این چند تا؟ عمر گفت 5 تا. گفت نیاز به فکر کردن داشتی؟ چرا فکر نکردی؟ خب عمر من خیلی حدیث رو از رو متن نمیخونم، بر اساس ذهنم میگم. عمر گفت خب من اینو بلدم دیگه، نیازی به فکر نیست. خب امیرالمومنین علیه السلام فرمود منم همینطورم، بر اساس ذهنم نقل کردم. خب منظورم این که این خلیفه عمری هاست، کسی که در سقیفه بنی ساعده حق امیرالمومنین علیه السلام رو غصب میکنه، عمر رو ابوبکر رو بر جایگاه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم مینشونه، در صورتی که خودش در غدیر با امیرالمومنین علیه السلام بیعت میکنه. بخم بخم میگه، بهش میگه تبریک میگه. غزالی این مطلب رو در کشف و مافد دارین مینویسه. و متاسفانه این شخص که به این صورت وقتی خلیفه اهل سنته و بدعت‌های آنچنانی میذاره در دین خداوند متعال، در جایگاه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم میشینه، خب دیگه واقعا باید به اهل سنت تسلیت گفت و تأسف خورد به حالشون، وصلم به چنین شخصیتی. من تموم میکنم، ببخشید سر شما رو درد آوردم، انشالله که استفاده کرده باشین. دعا کنین این روسیاترین رو که گناهان منو خداوند متعال ببخشه و من رو به جهنم نبره و مشکل منو حل کنه. یا من یا حیدر کرار مدد و بر دشمنان اهل بیت علیهم السلام به عدد علم خداوند متعال لعنت. با آرزوی ظهور موعود عجل الله تعالی فرجه شریف تموم میکنم. حالا مایک ها رو باز میکنیم تا جماعت اهل سنت اگر حرفی دارند حرفشونو. خب من ببینم میتونم مایک ها رو باز کنم. خب من این شخصی که مایکش بسته است، البته احتمال زیاد شیعه است، باز کردم مایکشو. همه اعضا مایکا بازه. اگه کسی حرفی داره منتظریم بشنویم. یه چند دقیقه صبر میکنیم تا اگر اهل سنت کنه، چون تعدی هست، ما در خدمتشون باشیم. در عین حال اگه بعد از وایس هم در گروه یا اینکه بیان پی وی بنده یا جای دیگه اعلام کنن ما مطلع بشیم، حاضر به مناظره هستیم در این موضوع و در موضوعاتی که اختلاف اساسی هست بین شیعه و اهل سنت، نه در موضوعات جزئی، در موضوعات مهم حاضر به مناظره هستیم. همونطوری که من در یک گروه مناظره با یکی توافق کردم که مناظره ای داشته باشیم در مورد حضور ابوبکر و عمر و عثمان در جنگ ها، که اون شخص گروه دعوتگر حقیار بود که حاضر نشد، متاسفانه یا خوشبختانه حاضر نشد.
هنوز اهل سنت تشریف نیاوردن متاسفانه یا خوشبختانه. خب ما دوست داشتیم که حضور پیدا کنن تا حقانیت ما بیشتر ثابت بشه. من میخوام تموم کنم، دوباره به اهل سنت تسلیت میگم و تاسف میخورم به خاطر وجود چنین خلیفه. خب خداحافظ شما.